دو از همه پرد. آی دشمنی بالاتر از اولاد نیست، آی شاخ گاوی بدتر از داماد نیست. هرچه جمع کردم براش بازم کمه، گر نباشد مرغ در سفره اخمش در همه. ابن مرجمه هرچه رون آسینه باشد سهم او، طبق معمول چون مرغ سهم منه. گر بگویم ای عیال این چیز گوید، زود بخور چیزی نگو این یک خوراک گردنه. آخ کجایی که ببینی ای ننه، این بخت و اقبال منه. ای برادر پند اصغر بشنو، هرچی که داری خرج کن مال جمع مکن. زحمت مفخوران روزگار رو کم مکن. ناز نفس نکن تو دنیا دو روزه، فردا میمیری چونت میسوزه. عروسا دومایات میخوره برایات، به جای خیرات برات میگوزه. فرزند دومات میخوره برات، به جای خیرات برات میگوزه. قاب عکست کو گوشه تاخچه، لنگ همومت وای رفته باغچه. ماشینت کجاست کس چه میدونه، فولاد چی تو شد خدا میدونه. کاشکی میشد بر گردی دوباره، برات چی مونده یه خیجه پاره. یک عمر کار کردی ای مال جمع کردی، سفر نرفتی چیزی نخوردی. از مال دنیا آخر چی بردی، زود 4 متر چلوار یه خیجه پاره. حالا که رفتی پشیمونی، فایده ای نداره آهی بیچاره. پول جمع نکن تو دنیا دو روزه، فردا میمیری چونت میسوزه. فامیل جمع میشه لنگر میندازه، تا بعد چله برات میگوزه. عروسا دومات روی تخت خواب جفتک میندازه، برات میگوزه.
شما اسپانیال لالای بلدی چرا خوابتون نمیبره؟